با سلام و درود، خوش اومدیم به ویدیو. میخوایم امروز در مورد جلو دهنده صحبت بکنیم. هر وقت ماشین ظرفشویی علامت خورشید که اینجا میبینین و بهتون داد یه حالت خورشید قرمزه، نشون دهنده این است که دستگاهتون جلو دهنده نداره و تموم کرده. جلو دهنده هم که یه چیز اختیاری هست، میتونین نریزین و میتونین بریزین، بستگی به آب منطقتون داره که سختی آبتون زیاد باشه یا نه. اگه دیدین ظرفاتون لک نمیشه نیاز نیست بریزین بعد از خشک شدن، ولی اگه ظرفا بعد از خشک شدن لک میشه میتونین جلو دهنده هم استفاده کنید. در ظرفشویی رو باز میکنیم. اینجا ما دو تا محفظه داریم، یکی که جای قرص هستش و یکی هم جای جلو دهنده که همون علامتی که اونجا میدیدید اینجا روی در هم زده. حالا برای ماشین ظرفشویی مختلف البته جاشون ممکنه وسط باشه یا کنار باشه فرق میکنه، ولی خب همه مشخصه که جای جلو دهنده است. ما در این ظرف رو باز میکنیم. اینجا یه ورودی داره، این ورودی رو ما یواش یواش جلو دهنده میریزیم تا پر بشه. خب این ظرف جلو دهنده مون هستش. دقت بکنید که حتما جلو دهنده از جای معتبر بگیرین، چون بسیار جنس قلابی و فیکش زیاد هستش، مخصوصا مارک فینیش. چون اگه ما یه جلو دهنده قلابی بریزین دستگاهتون آسیب میبینه. نه تنها ظرف‌های جلو دهنده عمل نمیکنه، بلکه از اینجا نشتی میده و باعث پوسیدگی بدنه میشه. خب برای ریختن جلو دهنده خیلی آروم اینو ما خم میکنیم، آروم داخل اینجا میریزیم، یواش یواش میریزیم تا پر بشه. خب الان این پر شد، دقت کنی لب به لب هم هست تا اون خطی که گذاشته ما ریختیم. یه بیشتر از این نریزیم که بیرون نشتی نده. میتونیم این اضافهش هم البته با دستمال پاک کنیم. خیلی جلو دهندمون رو ریختیم. حالا این در جلو دهنده رو میبندیم، باید دقت کنیم محکم بسته بشه که به بیرون نشتی نده. ما در دستگاه رو الان ببندیم، اون علامت ارور باید رفته باشه. بله میبینیم که علامت ارور جلو دهنده رفت و مایع به دستگاهمون اضافه شده. اینجا هم یه تست میکنیم که نشتی نداده باشه. نخیر، نشتی نداده. اگه موقع دیدی نشتی میده با اینکه درش بسته است، احتمالاً خرابی داره. اگه خرابی داشت از ریختن جلو دهنده خودداری کنید. امیدوارم که به دردتون بخوره این برنامه و این ویدیو بتونه مشکلاتون رو حل کنه. ممنون از اینکه ویدیو رو تماشا کردین. خدا نگهدار.